به نام خالق هستی. کائنات هوای شما را دارد. فصل 8. کائنات از راه‌های اسرارآمیزی با شما ارتباط برقرار می‌کند. سال 2008 من و مادرم برای ملاقات با یک رابط ذهنی به نام جان آف گاد راهی برزیل شدیم. جان آف گاد مردی بود برای تسهیل درمان و رشد معنوی با ارواح ارتباط برقرار می کرد. در ابتدا قصد من از رفتن به این سفر صرفاً همراهی با مادرم بود، چون نمیخواستم در طول این سفر تنها باشد، اما حسی از عمق وجودم می گفت که من نیز باید به آنجا بروم. شب قبل از ملاقات با جان آف گاد راهنمای سفر به ما پیشنهاد کرد تا خودمان را برای درمان و هدایتی که به دنبالش هستیم آماده کنیم. به خاطر دارم که در اتاقی نیمه روشن در پوساندای برزیلی نشسته بودم و اهدافم را در دفترچه خود یادداشت می کردم. بالای صفحه این گونه نوشتم: من می‌خواهم خدا را به معنای واقعی بشناسم تا به رهایی رسیده و به درستی درس بدهم. هدف دیگر من برای ملاقات با جان این بود که بتوانم برای چاپ کتاب حال کامل استمراری یک حامی مالی پیدا کنم. در آن زمان من حتی یک ناشر هم برای چاپ کتابم نداشتم، اما در هر صورت کتابم را می نوشتم، چرا که می خواستم تجربیات معنوی خود را با مشتاقان آن در میان بگذارم. من در دفترچه خود نوشتم: روح الهی از تو ممنونم که مرا به سوی ناشران مناسبی که می توانند به من در راستای انتقال پیامم به کل دنیا کمک کنند هدایت می کنی. کائنات واگذار کنیم و احتمالات بیشماری را به وقوع پیوستن آنها در نظر بگیریم. از سرعت عمل کائنات در برآورده کردن خواسته خود شگفت زده خواهیم شد. شاید شما نیز این گونه هماهنگی ها و وقوع اتفاقات همزمان را در زندگیتان دیده باشید. مثلا در حال فکر کردن به شخص عزیزی هستید و تصمیم میگیرید که به او زنگ بزنید، اما او درست پیش از آن که گوشی را بردارید با شما تماس میگیرد، یا اینکه تصادفی مطلبی را بیان میکنید و 1 ساعت بعد دقیقاً همان اتفاق رقم میخورد. این لحظه ها می آیند و می روند و وقتی این اتفاقات می افتند شما شگفت زده می شوید، چرا که نمی توانید آنها را باور کنید. گاهی اوقات این اتفاقات به قدری خوب هستند که نمی توانید باورشان کنید. ممکن است آنها را صرفاً یک تصادف ساده به حساب بیاورید، اما در حقیقت چیزی فراتر از یک تصادف اتفاق افتاده است. این هماهنگی ها در واقع هدایت های کائنات هستند تا شما را به آنچه می خواهید برسانند. وقتی شما با فرکانس پرمهر کائنات هماهنگ می شوید، می آموزید که فراتر از محدودیت های این جهان زندگی کنید و راه خوب و درست را می پذیرید. شما از حمایت‌های بی‌نظیری که در درون و اطرافتان وجود دارد مطلع می‌شوید. هدف من در این فصل این است که به شما کمک کنم تا در برابر حمایت‌های کائنات تسلیم شده و آنها را به طور کامل بپذیرید. همچنین به شما نشان می‌دهم که چگونه برای رسیدن به بهترین خیر از اهداف و ارتباط خود با کائنات کمک بگیرید. گام اول، بدانید که معجزه امری طبیعی است. وقتی ما با کائنات هماهنگ باشیم، وقوع همزمان اتفاقات عجیب و شگفت انگیز فراوانی را تجربه خواهیم کرد. شاید در ابتدا این اتفاقات و هماهنگ غیر منطقی و غیر قابل توجیه به نظر برسند،
اما هرچه ایمانتان بیشتر شود وقوع آنها نیز برای شما عادی تر می گردند. کتاب دوره‌ای در معجزات به ما می آموزد معجزه امری طبیعی است، اما وقتی معجزه‌ای اتفاق نمی افتد یعنی یک جای کار ایراد دارد. آنچه طبیعی است غریزه پرمهر و آرامش بخش ما و اتصالمان به عشق کائنات است و آنچه غیر طبیعی تلقی می شود ترسی است که از ارتباط ما با کائنات جلوگیری می کند. ترس به همراه احساس گناه، جدایی، قضاوت و درگیری ما را از معجزاتی که همواره در دسترسمان قرار دارند دور می کند. وقتی ما به عشق کائنات ایمان بیاوریم و اجازه دهیم تا در وجودمان به جریان بیفتد، مسیری مشخص به سمت دریافت موهبت‌ها و هدایت‌های الهی ایجاد می‌کنیم. عدم وقوع رویدادهای همزمان برای ما و هدایت نشدن توسط کائنات نشانه‌ای از آن است که ما دوباره در دام ترس‌های خود گرفتار شده ایم. هدف از سفر معنوی این است که به یاد بیاوریم وجود ما سراسر عشق است. هرچه این حقیقت را بیشتر بپذیریم معجزات بیشتری هم تجربه خواهیم کرد، اما میپذیریم که معجزات جزئی از هویت ما هستند و وقتی که با عشق زندگی کنیم زندگی معجزه آسایی خواهیم داشت. در حال حاضر من از شما انتظار ندارم که یک شبه متحول شوید یا همواره با عشق زندگی کنید، اما بیایید جذب بیشتر عشق را هدف زندگی خود قرار دهیم. وقتی نور میتابد تاریکی از بین می رود. زمان آن رسیده که نور درون خود را روشن کرده و اجازه دهید وجودتان را روشن کند تا بتوانید ارتباط حقیقی خود را با کائنات شکل داده و آن را محترم بشمارید. به زمانهایی که راه معجزه را سد می کنید توجه نمایید و در آن لحظه دوباره تصمیم بگیرید. گام دوم، عشق را جستجو کنید و منتظر معجزه بمانید. گام بعدی این است که در طول روز لحظاتی را به جستجوی عشق سپری کنید. زمانی که توجه خود را دانسته روی عشق و شادی متمرکز می کنید، در واقع درهای زندگی خود را به روی معجزه باز می نمایید. بیشتر ما ذهن خود را درگیر اتفاقات ناخوشایند می کنیم، اما چه می شود اگر ما روزهای زندگیمان را صرف اندیشیدن به اتفاقات خوب کنیم؟ آگاهانه بکوشید تا در طول روز به دنبال عشق باشید. برای آغاز این روند روز خود را با این دعا شروع کنید: من توجه خودم را روی عشقی که در اطرافم وجود دارد معطوف می کنم و منتظر معجزه می مانم. این دعا را تکرار کنید و شاهد اعجاز این کلمات باشید. بدانید که شوق شما برای بیان این کلمات با صدای بلند شما را در مسیر درست قرار می دهد. وقتی شما به دنبال عشق می روید فعالانه با کائنات همکاری می کنید تا شما را به سمت داشتن ذهنیت معجزه‌گر بازگرداند. یک تغییر ساده در ذهنیت شما به نوعی معجزه محسوب می شود. لحظه ای که همسر خود را می بخشید و به یک بحث احمقانه خاتمه می دهید معجزه رخ داده است، یا زمانی که از کائنات طلب نشانه کرده و آن را دریافت می نمایید یک معجزه صورت گرفته است. معجزه ها می توانند اتفاقات همزمانی باشند که ناغافل رخ می دهند و یا تغییرات ساده‌ای باشند که در شما اتفاق می افتند. کتاب دوره‌ای در معجزات می گوید معجزه کوچک و بزرگ وجود ندارد. ابراز خوشحالی از وقوع این معجزات به وسیله قدردانی اهمیت بسیار زیادی دارد.
تشکر و قدردانی از کائنات ایمان شما را قوی تر می کند و به شما اطمینان می دهد که با قدرتی بالاتر از قدرت خود هماهنگ هستید. به خاطر داشته باشید که ارتباط شما با کائنات مثل مکالمه‌ای پیوسته و مداوم است و بهترین مکالمه ها نیز با این کلمات آغاز می شوند: از تو سپاسگزارم. گام سوم، عدم دخالت در امور کائنات را تمرین کنید. دقت کنید که روزتان با تعهد به عشق چه تغییری می کند. در کتاب دوره‌ای در معجزات آمده است نیاز نیست کار خاصی انجام دهید. نیاز نیست معجزه یا اتفاق خاصی را رقم بزنید. شما تنها باید با عشق حقیقی هماهنگ شوید و اجازه دهید تا چشمانتان آن چیزی را ببیند که شما می خواهید. کتاب دوره‌ای در معجزات به ما می‌آموزد که معجزات همانند عادات هستند و باید غیر ارادی رخ دهند. آنها نباید آگاهانه تحت کنترل ما قرار بگیرند، چون معجزاتی که به صورت آگاهانه انتخاب می‌شوند می‌توانند ما را گمراه کنند. کتاب با آموختن این نکته به ما یادآوری می کند که به درون خود رجوع کنیم و هرگاه ارتباط خود را با ذهنیت معجزه‌گر خود از دست دادیم از کائنات کمک بخواهیم. زمانی که ما عشق را برای خود به یک عادت تبدیل کنیم معجزات هم به صورت کاملا غیر منتظره و غیر ارادی رخ خواهند داد. وقتی ترس بر ما غلبه کرد و می توانیم از کائنات کمک بخواهیم تا ما را برای بازگرداندن افکارمان به سمت عشق یاری کند، هرگاه ما تقاضا کنیم معجزه پدیدار می شود. نیاز نیست به جز پذیرفتن راهنمایی هایی که به سمت ما می آیند کار دیگری انجام دهیم. این رابطه آرام با کائنات به ما فرصتی می دهد تا به آرامش برسیم. درسی از کائنات: هرگاه ذات آرام خود را فراموش کنیم می توانیم از کائنات کمک بخواهیم تا واقعیت آن را به ما یادآوری کند. یک روز آخر هفته برای جمعیت زیادی از مردم در یک مرکز بازپروری کارگاه به راه انداختم. گروهی که آنجا بودند خیلی زود با هم گرم گرفتند و در تمام آن مدت با هم از ترس‌ها و داستان‌هایی که در زندگی داشتند صحبت می‌کردند. بعد از پایان کار من به همراه دوستم جنی به خانه برگشتیم و در طول مسیر درباره هفته‌ای که سپری شد حرف زدیم. جنی به من گفت علی‌رغم لذتی که از پایان هفته برده است، به خاطر شنیدن آن همه داستان غمگین و دریافت انرژی‌های منفی از دیگران کمی افسرده و پکر است. او همچنین ادامه داد به خاطر ترس‌هایش از حوادث دنیا و تجربه‌هایی که اخیراً داشته چند ماهی است که نمی‌تواند خوب بخوابد. حس می‌کرد که ترس‌هایش او را فلج کردند. من به حرف‌های جنی گوش دادم و بعد به او گفتم که احتمالاً نتوانسته در تفکیک ارتعاشات مردم از کائنات خوب عمل کند. بعد به او یادآوری کردم که می‌تواند از طریق دعا راه درمانش را پیدا کند. من پیشنهاد کردم که خودش را با دعا آرام کند و مطمئن باشد که هرچه بخواهد برای او مهیا می‌گردد. سپس با هم این دعا را خواندیم: من از جنس عشق هستم و معجزات پدیده‌ای کاملا طبیعی هستند. من از دریافت بهترین راه درمان استقبال می‌کنم. چند لحظه بعد من مدیتیشن زیبایی را به خاطر آوردم که از درون ویرجیو یاد گرفته بودم. از آن مدیتیشن برای پاکسازی ذهن استفاده می شد.
من اغلب از این مدیتیشن برای رهایی از ترس‌ها، ارتعاشات منفی و بحران‌های روحیم استفاده می‌کردم. درباره مدیتیشن با جنی حرف زدم و او گفت عالیه. وقتی رسیدیم خونه لینکش رو برام بفرست. 10 دقیقه بعد ما داشتیم در اسپاتیفای به یک موسیقی گوش می کردیم که ناگهان آوای یک ساز ملایم همراه با صدای درون ویرچیو از استریو پخش شد. همان مدیتیشن پاکسازی بود. این مدیتیشن روی فهرست پخش اسپاتیفای من نبود و من حتی خبر هم نداشتم که آن در آیتیونر ذخیره شده است. من و جنی از خوشحالی جیغ کشیدیم. دقیقاً همان درمانی که به دنبالش بود خیلی سریعتر از آنچه فکرش را بکند به سراغش آمد. او به من نگاه کرد و گفت وای، اصلاً نیاز نبود کاری بکنم. معجزه ها واقعاً طبیعی هستند. بعد او چشمهایش را بست و به مدیتیشن گوش داد. وقتی مدیتیشن تمام شد او احساس کرد که انرژیش افزایش یافته و ذهنش از هر گونه افکار منفی و تنش پاک شده است. وقتی دعا می کنید در حقیقت از سر راه کنار می روید. دعا کردن به صورت روزانه کمک می کند تا شما همواره جریان همزمانی و حمایت کائنات را لمس کنید. در نتیجه اتصال به کائنات از هر طریق برای شما میسر می شود. مثلا به چیزی فکر می کنید، ناگهان همان چیز ناگهان پدیدار می شود، یا هدفی تعیین می کنید و آن هدف محقق می شود. روی ایمان خود به صورت تمام وقت کار کرده و بکوشید. در برنامه کائنات دخالت نکنید. ایمان و عدم مداخله شما موجب آرامشتان می شود و این احساس آرامش راه رسیدن به هدایت کائنات است. درسی از کائنات: تا زمانی که در برابر خیر مطلق تسلیم هستید و به آن پایبند میمانید، هر چه بخواهید به شما داده می شود. گام 4: ایمان خود را بالا ببرید. گام بعدی در آفرینش با کائنات نوشتن اعتقادنامه است. این تمرین با یک پرسش آغاز می شود. اگر می دانستید که همواره در حال هدایتید، زندگیتان چه شکلی می شد؟ پاسخهای خود را یادداشت کنید. اگر می دانستید که کائنات هوای شما را دارد، چه کاری را به شیوه متفاوت انجام می دادید؟ آیا ایمان دارید که کائنات شما را هدایت می کند؟ داستان خود را بنویسید. اگر هنوز ایمان ندارید، تا پایان کتاب آن را به دست می آورید. در آن صورت می توانید دوباره به این درس رجوع کنید. اطمینانی را که این داستان در وجود شما شکل می دهد لمس کنید. اگر هنوز ایمان ندارید، از داستان شخص دیگری یا یکی از داستان‌های همین کتاب استفاده کنید. برای چند لحظه ایمانی را که از طریق این داستان‌ها در شما شکل گرفته است مرور کنید. ایمان داشتن چه حسی دارد؟ ایمان به شما آزادی می دهد که چه کاری انجام دهید و یا چه شخصیتی داشته باشید. حال بیایید اعتقادنامه‌ای بنویسیم. این اعتقادنامه به شما کمک می کند تا همواره به کائنات و آفرینش مشترک با آن متعهد بمانید. هدف از تنظیم این اعتقادنامه شعله‌ور ساختن احساس عشق، اتصال و الهام قلبی در وجود شماست. این اعتقادنامه می تواند شامل هر چیزی باشد. اعتقادنامه من بدین شرح است: من میدانم که کائنات همان نیروی همواره حاضر عشق است. میدانم که وقتی از طریق افکار، اعمال و باورهایم به نیروی عشق متصل هستم، حمایت‌ها و هدایت‌های بیشماری دریافت می‌کنم.
می‌دانم که با عشق می‌توانم واقعیت زندگی خودم را بسازم، به گونه‌ای که در شادی زندگی کنم و نور وجودم را در همه جا بگسترانم. وقتی این اعتقادنامه را با صدای بلند می‌خوانم، اشک در چشمانم جمع می‌شود. هدف همین است: اعتقادنامه‌ای بنویسید که شما را از عمق وجودتان تحت تاثیر قرار دهد. به کمک برخی از پاسخهایی که تاکنون نوشته اید، اعتقادنامه‌ای تنظیم کنید که تا ایمان قلبیتان را به کائنات مستحکم کند. اعتقادنامه خود را بنویسید و کلمه از آن را ویرایش نکنید. هرچه به ذهنتان میرسد روی کاغذ بنویسید. درباره نوشته های خود قضاوت نکنید. سعی نکنید که آنها را اصلاح کنید. فقط بنویسید. بعداً هم می توانید مطالب دیگری به اعتقادنامه خود اضافه کنید. پس صرفاً خودتان را به آنچه نوشته اید محدود نکنید. گام پنجم: به اعتقادنامه خود پایبند بمانید. اکنون که اعتقادنامه خود را تنظیم کرده اید، زمان آن رسیده تا لحظاتی را به خوشی بگذرانید. طی 24 ساعت آینده با ایمان زندگی کنید. برای شروع همین حالا اعتقادنامه خود را با صدای بلند خوانده و بعد این مانترا را تکرار کنید. من به ارتباط خود با کائنات ایمان دارم و مطمئن هستم که او مرا هدایت می کند. در 24 ساعت آینده با تکیه بر ایمان خود به کائنات زندگی کنید. لحظه ای را که در آن اتفاق هماهنگی رخ می دهد به عنوان لحظه هماهنگی گرامی بدارید. وقتی اشتباهی صورت می‌گیرد، آن اشتباه را میانبری تصور کنید که موجب حمایت و هدایت شما در مسیر رسیدن به هدف می‌شود. به هر آنچه اتفاق می‌افتد به چشم یک راهنمای محبت آمیز نگاه کنید. از افکار و اعمال منفی خود چشم پوشی کرده و بلافاصله به اعتقادنامه خود رجوع کنید. اگر اندیشه تکیه بر ایمان موجب ترس و یا آشفتگی شما می شود، به خاطر بیاورید که این کار باید مفرح باشد. این کار در واقع آزمایشی شگفت‌انگیز درباره نحوه زندگی با ایمان به کائنات و تعهد به عشق است. بیایید فقط همین یک روز را ببینیم. زندگی با تکیه بر ایمان به عشق چگونه است؟ در انتهای دوره 24 ساعته زمانی را برای تأمل روی این تجربه اختصاص دهید. در دفتر یادداشت خود فهرستی از لحظات معجزه آسای خود تهیه کنید و زمانهایی را که در برابر حمایت کائنات مقاومت می کردید صادقانه بنویسید. اگر از این تمرین لذت میبرید به انجام آن ادامه دهید. هر روز ایمان خود را محک بزنید. اگر تمرین معنوی شما جواب داد، آن را در فهرست کارهایی که باید انجام دهید قرار دهید. هرچه در مسیر معنویت مشتاق‌تر و سرزنده تر باشید، شاهد وقوع اتفاقات هماهنگ بیشتری خواهید بود. با سرزندگی و ذهن باز دست به خلق تجربه های زندگیتان بزنید. از لحظه لحظه سفر خود لذت ببرید. وقتی که این تمرین را به اتمام رساندید، نگاهی کوتاه به آزادی که اکنون در اختیار دارید میاندازید. 24 ساعت تعهد به آزادی کار آسانی است.
چرا که می‌دانید روز بعد می‌تواند به کنترلگری و اضطراب خود بازگردید. هرچند دوست ندارید چنین اتفاقی بیفتد، اما این مسئله به شما آرامش می‌دهد. اما من امیدوارم طی این آزمایش 24 ساعته به قدری لذت ببرید که حتی در دوره‌های کوتاه مدت هم از آن استفاده کنید. گاهی به خود برای رهایی از آشفتگی که در ذهن و زندگیتان ایجاد کرده اید استراحت بدهید. این موفقیت‌ها شما را از آنچه فکر می‌کنید باید انجام دهید و یا کنترل کنید دور می‌کند. هرگاه که مایل باشید می توانید سفری به درون خود آغاز کنید و اجازه دهید تا انرژی خلاقتان دست به کار شده و آنچه را که می خواهید جذب کند. وقتی مدتی از شیوه های ترسناک و آشفته خود فاصله بگیرید، تجربه های جدیدی خلق می کنید. لحظه های زودگذر این رهایی که تجربه می کنید می تواند بسیار قدرتمند باشد. این لحظه ها مانند بارقه های نور در دل تاریکی هستند. هرچه شما نور بیشتری بتابانید، رهایی از تاریکی راحت تر می شود. ترس نوعی عادت است. این تمرین شما را با راهنمایی کردن تا عشق را هم به عادت جدید خود تبدیل کنید همراهی می کند تا در زمان مناسب از فشار ترس بکاهد. این تمرین را در لحظه لحظه زندگی خود انجام دهید. در جریان عشق باقی بمانید. هر روز اهداف مثبتی برای خود تعیین کنید. مثلا تصمیم بگیرید که به همسر خود بیشتر عشق بورزید. روز کاری سازنده تری داشته باشید. به تغذیه خود اهمیت دهید و وقتی شما اهداف مثبت تعیین می کنید، در واقع این پیام را برای کائنات می فرستید که برای دریافت حمایت آماده اید. کار شما در اینجا به پایان می رسد. تنها کاری که بعد از آن باید انجام دهید این است که صبور باشید، لذت ببرید و به معجزه ایمان داشته باشید. انجام این تمرینات بدین معنا نیست که شما دیگر مشکلی نخواهید داشت. مشکلات هم بخشی از زندگی ما هستند، اما وقتی شما از منظر عشق با آنها برخورد کنید، آنها به موقعیت‌های بی‌نظیری برای رشد و یادگیری تبدیل می‌شوند. به جای ترسیدن، آشفته شدن و یا تلاش برای رسیدن به هدف، واکنش غیر ارادیتان تکیه بر کائنات برای دریافت یاری خواهید بود. می توانید از کائنات بخواهید که درس‌های نهفته در پس هر مشکل را برای شما آشکار کرده و به شما یادآوری کند که به سمت عشق بازگردید. هرچه باور به معجزه را بیشتر تمرین کنید، سرعت بازگشتتان به مسیر درست هم بیشتر می شود. هرچه سرعت بازگشتتان بیشتر شود، شادتر و آرامتر خواهید شد. البته پذیرش همکاری با کائنات در خلق چیزهای خوب آسان است، اما در مورد موانع چطور؟ وقتی که ناگهان از کار خود اخراج می شوید یا به صورت غیر منتظره به یک بیماری مبتلا می گردید، چگونه در خلق این شرایط دشوار همکاری می کنیم؟ موقعیت‌های بد نیز مانند موقعیت‌های خوب بازتابی هستند از باورهای ما نسبت به خودمان و رابطه‌ای که با کائنات داریم. گاهی اوقات شرایط دشوار زندگی، استرس‌ها، ترس‌ها، جدایی‌های ما را منعکس می‌کند. آنچه اهمیت دارد این است که شرایط دشوار زندگی را از دیدگاه عشق بنگرید و به آنها به چشم فرصتی برای تسلیم بیشتر در برابر تمرین‌های معنویتان نگاه کنید. ما
می توانی میزان جریان عشق و هماهنگی که تجربه می کنید را با عمق رابطه معنویمان ارزیابی کنید. آن هدایتی که در هر دوره از زندگی به دنبالش هستید ممکن است خیلی سریع برای شما اتفاق بیفتد و یا مدت زمان زیادی طول بکشد. در حقیقت وقتی شما با معجزه سر و کار دارید، زمان دیگر اهمیتی ندارد. تنها با جریان عشق همسو بمانید و یا با باورهای خود حفظ کنید. زمانی که سستوکو را ملاقات کردم و با او قرارداد بستم، بخشی از وجودم اصلا شگفت زده نشد. اطمینان من به عشق و تعهدم به معجزه به من ایمان دادند که این تجلی و تحقق خواسته در هماهنگی کامل با خیر و صلاحم بوده است. عقد آن قرارداد در بهترین زمان ممکن اتفاق افتاد، هم برای کتاب و هم برای سستوکو. کائنات برای ما برنامه‌ای داشت و ما راه را برای دریافت آن هموار کردیم. به عشق متعهد بمانید و از سر راه کنار بروید. قسمت جالب کار همینجاست. همه چیز به همین سادگی است. راه مقتدر زیستن همکنون در اختیار شما قرار دارد. سفر شما در طول زندگی و همکاری مشترک با کائنات در آفرینش واقعیت بی نهایت رضایت بخش است. زندگی در سایه همراهی با کائنات می تواند تمام زندگی شما را متحول کند. به سفر در مسیر تقویت ایمان ادامه دهیم تا بتوانیم به رابطه خود با کائنات کاملا ایمان بیاورید. مروری بر گام‌های این فصل. معجزه امری طبیعی است. اجازه دهید تا کائنات از شما پشتیبانی کند. با تکرار این دعا در طول روز عشق را در مکانهای مناسب جستجو کنید. من تمرکز خود را روی عشقی که در اطرافم وجود دارد معطوف می کنم و منتظر معجزه می مانم. دخالت نکردن در کار کائنات را تمرین کنید. معجزه ها باید همانند عادت به صورت غیر ارادی رخ دهند. اعتقادنامه بنویسید. به اعتقادنامه خود پایبند بمانید و در طول روز آن را تکرار کنید. با شروع فصل نو ایمان بزرگترین ثروت شما در زندگی خواهد بود. در صفحات بعد من شما را دعوت می کنم تا ترس را روسیاه کرده و به طور کامل در برابر عشق و محبت کائنات تسلیم شوید. ممکن است برخی از پرسش‌های من چالش برانگیز باشند، اما شما همچنان به اعتقادنامه خود متکی بمانید. ما با هم راه را برای رسیدن به آرامش و رهایی هموار خواهیم ساخت. در پایان از شما دوستان عزیزم می‌خواهم برای حمایت بیشتر ما کانال ما را به دوستان خود معرفی کنید. برای انرژی بیشتر ما رو لایک کنید و برای ادامه پرقدرت‌تر سابسکرایب. تا درودی دیگر، درود و 200 بدرود.